سلام، من بهنازم. امروز قراره یاد بگیریم چجوری با خمیر مجسمه میتونیم بشقاب سرامیکی بسازیم بدون نیاز به کوره. همطور که میدونین ما قراره توی 10 جلسه 10 تا از تکنیک‌های مهم سفالگری با دست رو کار کنیم. جلسه قبلی این ماگو با هم ساختیم. امروز با همون تکنیک اسلپ میخوایم بشقاب بسازیم و یاد بگیریم چجوری میتونیم براش بافتای مختلف رو پیاده کنیم و خلاقیتمون رو بیشتر کنیم. بریم ببینیم برای شروع نیاز به چه متریالی داریم. امروز برخلاف جلسه‌های قبلی من میخوام از خمیر مجسمه برای ساخت این کار استفاده کنم که تفاوت خمیر رو با گل ببینین که چه تفاوتایی دارن، هرچند که تفاوت خیلی زیادی ندارن و خیلی به هم شبیهن. این خمیر مجسمه دازن هست. من قبلا هم بهتون معرفیش کردم. هم داس و هم دازن 2 تا برند خوب خمیرهای مجسمه هستن که کلا بهتون پیشنهاد میکنم یکی از این 2 تا برند رو تهیه کنین، چیز دیگه تهیه نکنین. اینا خمیرهای هوا خشک هستن، یعنی داخل هوای آزاد خشک میشن، نیازی به کوره ندارن برای خشک شدن، نیاز به گرما ندارن. چون در معرض هوای آزاد سریع خشک میشن، نکته‌ای که هستش اینه که باید وقتی که کارتون باهاش تموم شد داخل چند تا نایلون بپیچین حتما که اصلا هوا نخوره و خمیر تازه و نرم بمونه برای کار بعدیتون. یعنی هر چقدر نیازتون هست میتونین برش بدین، استفاده کنین و بعد درشو ببندین و بذارین برای کار بعدیتون. برای تهیه این خمیرها میتونین به فروشگاه رها سر بزنین. من توی پیج اینستاگرامم چند بار معرفیش کردم. اینجا هم آدرس سایتش رو توی توضیحات ویدیو براتون میذارم و اگر بتونم لینک پیجشون رو هم براتون میذارم. همونطور که میبینین بافت این خمیر خیلی شبیه همون گل سرامیکه، گل سفیدی که ما تو جلسه قبلی باهاش مایک ساختیم. ما از همون تکنیک قراره امروز استفاده کنیم و با همون تکنیک اسلپ بشقاب بسازیم که تکنیک ورقه‌ای بهش میگیم. و قبل از اون باید یه گوله بسازیم، یه دایره توپی بسازیم از خمیرمون که با حالت ضربه زدن بهش ما میتونیم این کار رو انجام بدیم. این شکلی به خمیرتون ضربه بزنین تا تبدیل بشه به یه توپ. و حتما باید زیر کارتون پارچه بذارین. اگر نذارین دقیقا این اتفاق میفته که برا من افتاد. اینو از قصد ویدیو گرفتم که ببینین. وقتی پارچه نمیذارین یا تخت فیبر زیر کارتون نمیذارین، کار شما میچسبه به سطح زیرش، به خصوص اگه با خمیر مجسمه کار کنین، چون خمیرها داخلش چسب بیشتری داره به نسبت گل و اون چسبه میچسبه به زمینه کارتون و کارتون این شکلی خراب میشه. پس حتما دلیل این که میگم پارچه بذارین زیر کارتون به خاطر همینه. وقتی پارچه میذارین خیلی راحت تر میتونین کارتون رو هم حرکت بدین. پارچه رو میذارین، با وردنه پهنش میکنین. حدوداً باید قطر اون ورقه‌ای که با وردنه پهنش میکنین 5 میل باشه. حالا اگرم بیشتر شد اشکالی نداره. اگه میخواین کارتون ظریف باشه 5 میل باشه بهتره. الان بستر کارتون آماده است برای اینکه بافت ایجاد کنین روی بشقابتون. شما میتونین از هر بافتی استفاده کنین، بستگی به خلاقیت خودتون داره. من از یک کاسه استفاده کردم که تراشکاری‌های قدیمیه و بافت خیلی جذابی میده. شما میتونین از برگای طبیعی، از گل، از این چیزا استفاده کنین یا میتونین از رومیزی‌های قدیمی استفاده کنین. یه سری رومیزی‌های توری و پلاستیکی بود که قدیم بود، اگر اونا رو دارین میتونین از اونا استفاده کنین. با همین روشی که میبینین شما میتونین یا اگر رومیزی استفاده کردین یا اگه برگ استفاده کردین با وردنه میتونین روش پخش کنین. اگه فرمتون این شکلی مثل من، باید مثل حالت مهر استفاده کنین که با فشار دادن بهش این کار اتفاق میفته و ممکنه بچسبه به کار و اگر چسبید به آرامی جداش کنین. مرحله بعدی وقتی بافتر ایجاد کردیم، الان شما اگر نیاز داشته باشین که یعنی اگر بخواین که بشقابتون خیلی فرم دایره منظمی داشته باشه، باید از یه بشقاب دیگه استفاده کنین. اون بشقاب رو بذارین روی کارتون و دورش رو برش بدین. ولی من دوست دارم دفرمه باشه، یعنی فرمش دایره منظمی نباشه. دوست دارم کج کولگی داشته باشه. به خاطر همین با دست خودم برشش میدم. اگه دوست دارین بشقاب دفرمه بسازین، با دست خودتون این کار رو انجام بدین. و وقتی که برش دادین دوباره نیاز داریم بذاریمش داخل یه بشقاب گود دیگه تا با فرم اون بشقاب خشک بشه. از یه دیوارکوب قدیمی من داشتم استفاده میکنم. داخل اونم دوباره نایلون حتما میذارم که این نایلون هم دقیقاً حکم همون پارچه رو داره که رو میز میذاریم و با فشار دستم این بشقابو کاملا به بشقاب زیریش میچسبونم و با این کار فرم گودی بهش میدم و این با همین فرم خوش میشه.
بعد دور تا دور کارم رو با یه مقداری آب میام تمیزکاری میکنم. اگه بخوام نازکترش میکنم. دلیل اینکه آب میزنیم اینه که احتمال ترک خوردن لبه بشقاب الان زیاده و این خمیر ممکنه تو حین کار ترک بخوره. باید مدام به اون قسمت آب بزنین که از ترکایی که ممکنه ایجاد بشه جلوگیری بکنیم. هر موقع دیدین که کارتون این شکلی داره به سمت خشک شدن و ترک خوردن میره، با ناخونتون روش بکشین، سطحش رو صاف کنین و یکم آب بهش بزنین، درست میشه. بعد توی مرحله بعدی اگه دوست داشته باشین میتونین یه بشقاب ساده شما بسازین، همین شکلی میذارین خشک میشه و نهایتا براش یه پایه بعدن اضافه میکنین. ولی خب من تصمیم گرفتم که فقط یه بشقاب ساده نباشه و تبدیلش کنم به جاشمعی. برای اینکه جاشمعی بشه نیاز داریم اول به یه دونه نوار مستطیلی شکل که به صورت یه استوانه‌ای بسازیم که جای شمعمون باشه و بعد براش یه دسته درست کنیم که اونم دسته اون جاشمعیمون باشه. اول نوار رو برش دادم، بعد با این حرکت دستم یه فتیله‌ای باید درست کنم که اون فتیله رو تبدیلش بکنم به فرم منحنی شکل که دسته جاشمعیم قراره باشه. نکته‌ای که داره اینه که این فتیله باید سر تا تهش با یک در واقع قطر باشه. اندازش سعی کنین که متفاوت نشه و با حرکت دستتون میتونین اینو بهش فرم بدین. حالا برای اتصال این استوانه به همدیگه دقیقاً مثل همون روش‌های قبلی ما 2 تا لبه کار رو برش میدیم، بعد خراش میدیم و این مرحله نیاز به چسب گل نداریم چون داریم با خمیر مجسمه کار میکنیم، فقط آب میزنیم. بعد با این ابزارمون این 2 تا لبه رو به هم فید میکنیم، داخل همدیگه کاملا فید و محو میشن در واقع و این 2 تا به هم میچسبن. قسمت داخلیشو هم همین کار رو بعد انجام بدیم. بعد میتونیم یه کوچولو با آب و قلممو تمیزکاریاشو انجام بدیم. هر موقع دیدید که کارتون ترک میخوره، چون احتمال داره موقع ساختن این استوانه خمیرتون خیلی ترک بخوره، یه سری ترکای ریزی رو بدنه کار ایجاد میشه. همونطور که میبینید این ترکا رو شما با قلممو میتونین بگیرید. بعد کارتون که یکم چرمینه شد، میخواین اینا رو به هم وصل کنین، دقیقاً از همون روش خراش دوباره استفاده میکنین. 2 تا سطح رو به هم خراش میدیم، بعد یه کوچولو با همون قلممو رو داخل آب میزنین و این 2 تا به هم میچسبن. تو مرحله اول چسبوندنش یه کوچولو لبه اونا رو به هم دیگه به این صورت فید میکنیم که مرحله اول اتصال صورت بگیره. بعد نیاز داریم یه خمیر نرمی بهش اضافه کنیم به صورت فتیله که این فتیله رو وقتی اضافه کردیم به این صورت دوباره شما فیدش میکنین. هم قسمت داخلیش باید فید بشه، هم قسمت بیرون و بعد با قلممو و آب تمیزکاریاشو انجام میدین. اینجا اگه دیدین این شکلی ترک خورد، دوباره ترک‌ها رو این شکلی بگیرین و بعد دوباره با آب و قلممو تمیزکاریشو انجام بدین و ترک‌ها رو از بین ببرین. حالا موقع اتصال دسته رو هم به همین روش دقیقاً به کار ببرین. اول اتصال اولیه رو با آب و خراش انجام میدین، بعد 2 تا فتیله به قسمت دسته اضافه کنین که این فتیله ها باید خیلی نرم باشن و سعی کنین قبلش به اندازه کافی با آب ورزش بدین که این خمیر نرمی بهتون بده که وقتی میخواین اینجوری فیدش کنین اذیت نشین و خیلی سفت نباشه. اگه خواستین راحت تر باشه میتونین بذارین زمین، با یه انگشتتون داخل فنجون رو نگه دارین، فنجون به قول من داخل ظرفتون رو نگه دارین و بعد اون فید شدن رو راحت تر میتونین انجامش بدین. این کارو که انجام دادین دیگه کارتون شکل اولیه‌شو گرفته، باید بذارین به مرحله چرمینه برسه. وقتی چرمینه رسید میتونین تمیزکاریای نهاییشو انجام بدین. ما با این روشی که انجام دادین یه سری از بافتامون خراب شد، میتونین بافتا رو با یه سری ابزاراتون دوباره ایجاد کنین. با هر ابزاری که دارین با خلاقیت خودتون میتونین بافت ایجاد کنین، نقطه هاشو اضافه کنین یا حتی فرو رفتگی ها رو یه سری جاها میتونین بیشتر بکنین. خمیر مجسم هم دقیقاً مثل گل وقتی به مرحله چرمینه میرسه موقع تمیزکاریشه. میتونین با این ابزاراتون هر چقدر بخواین تمیزش کنین، سطحشو صافتر کنین، برش بدین. و من تصمیم گرفتم برای زیر بشقابم یه پایه هم بسازم. وقتی به مرحله چرمینه رسید باید این کارو انجام بدین که یکم فرم گرفته باشه بشقابتون که وقتی برعکسش میکنین خراب نشه. خراش میدم، آب میزنم و بعد لبه 2 تا اتصالا رو به هم دیگه به این صورت فیدش میکنم و این شکلی براش یه پایه میسازم و تمیزکاریاشو انجام میدم. الان دیگه مرحله اول بدنه کار شما آماده است برای خشک شدن. دیگه ما تمیزکاریاشو انجام دادیم. حواستون باشه خمیرتون رو حتما به این صورت بسته‌بندیش کنید. حتما داخل 3-4 تا لایه نایلون بپیچین که اصلا خشک نشه تا کار بعدیتون.
اگه تا اینجای ویدیو براتون مفید بود خیلی خوشحال میشم که خیلی دلی ازش حمایت کنین، برای یه دوستاتون بفرستین، چنل رو حتما سابسکرایب کنین تا ویدیوهای بعدی رو که میذارم از طریق نوتیفیکیشن بتونین ویدیوهای بعدی رو ببینین و یه دونه کامنت برای من بذارین تا من بدونم که توی چه مرحله‌ای هستین، دوست داشتین یا اگر نظر یا پیشنهادی ایده‌ای دارین برای جلسه های بعدی خوشحال میشم نظرتون رو بدونم. بعد از خوش شدن کارتون شما میتونید با اکریلیک نقاشیش کنین. با هر بافت و هر طرحی که میخواین میتونید روی کار بدین. بعدم از فاصله 20 سانتی متری اسپری وارنیش یا کیلرتون رو بهش اسپری میکنین که محافظت بکنه ازش و اگر خواستین بشورین قابل شستشو باشه. این نتیجه کار امروز شد. اگه علاقه دارین با همین تکنیک ببینین چجوری میتونین ماگ بسازین، لینک ویدیوی قبلی رو بالا براتون میذارم، میتونین روش کلیک کنین و ویدیوی قبلی رو هم تماشا کنین. با تکنیکی که امروز یاد گرفتین شما میتونین انواع بشقاب‌ها رو با بافت‌های مختلف یا فرم‌های مختلف بسازین. اگر کاری ساختین خوشحال میشم عکسشو برام توی دایرکت پیجم بفرستین. این پیج منه، اگه دوست داشتین میتونین اونجا هم منو فالو کنین و اگرم دوست داشتین حتما تو کامنت ها بهم بگین که کار بعدی دوست دارین چی یاد بگیرین.